28 دکبر اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در جلسه تنتنوی بخشیده به عید کسبی کارمندان مقامات امنیت ملی جمهوری تاجیکستان اشتراک و سخنرانی نمودند. در آغاز جلسه تنتنوی سرور دولت محترم امامعلی رحمان هیئت شخصی کمیته دولتی امنیت ملی را به مناسبت عید کسبی تبریک و شادباش گفته به آنها در اجرای وظیفه‌های مهم و پرمسئولی حفظ و تحکیم اساسهای ساخت کنستیتوسیونی، تمامیت ارضی، صلح و ثبات و امنیت و آرامی دولت و ملت تاجیک برای کامیابی ها تمنا نمودند. محترم خدمتچیان کمیته دولتی امنیت ملی، مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی، امروز یعنی 28 دکبر جشن کسبی کارمندان مقامات امنیت ملی جمهوری تاجیکستان می باشد. به این مناسبت هیئت شخصی کمیته دولتی امنیت ملی و همه شرکت کنندگان چهارمین امروزه را صمیمانه تبریک گفته به هر یکی آنها از جمله شما حاضرین محترم سلامتی و در اجرای وظیفه‌های مهم و پرمسئولتان در راه پایدار نگاه داشتن اساسهای ساخت کیسانی، تمامیت ارضی، صلح و ثبات و امنیت و آرامی ساکنان مملکت برای کار آرزو می‌نمایم. در این لحظه های ادانه به همه کارمندان مقامات امنیت، فرزندان دلیر و متین اراده وطن برای هوشیاری و زیرکی کسبی و خدمت صادقانه به دولت و خلق تاجیکستان سپاس و منتداری بیان می‌نمایم. تأکید کرده شد که آغاز فعالیت مقامات امنیت ملی تاجیکستان همچون ساختار تعیینات مخصوصی تطبیق کننده سیاست دولت در ساحه امنیت ملی و حفظ سرحد دولتی به دوره نهایت حساس و دشوار سالهای 90 عصر گذشته راست می آید و فعالیت مقامات امنیت ملی در برابر دیگر مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی در شرایط بنهایت وزین و پیچیده جمعیتی و سیاسی و مشکلات مالیوی و اقتصادی برقرار گردیده تحکیم بخشیده شده است. محض در همان دوره حساس و سرنوشت ساز کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی یکجا با دیگر مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی جهت برقرار نمودن ساخت کنستیتوسیونی، صلح و آرامی و حفظ تمامیت ارضی مملکت شجاعت و مردانگی نشان داده در عملیات‌های زیاد جنگی و فوری و جستجویی با مقابل دسته‌های تروریستی و اکستریمیستی، گروه‌های متشکل جنایتی، مرزشکنی، قاچاق و معاملات غیرقانونی مواد مخدر، سلاح و مهمات جنگی، جنایت‌های اقتصادی و دیگر تهدید و خطرها به امنیت و آرامی دولت و ملت تاجیک فعالانه اشتراک نمودند. اظهار داشتند پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و در حفظ استقلال و تمامیت ارضی مملکت تامین امنیت شهروندان، جمعیت و دولت سهم نظررس گذاشتن و وظیفه‌های خود را طبق طلبات قانونگذاری مملکت سربلندانه اجرا نمودن آنها را مخصوص یادآور شدند. طور سرور دولت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند ملاقات امروزه با کارمندان مقامات امنیت ملی در دوره بسیار مرکب مناسبت‌های ژئوپلیتیکی، شدت گرفتن مخالفت و نزاع‌های منطقوی و جهانی و مسلح شوی با شتاب در جهان معاصر برگزار می‌گردد و وسعت بی‌سابقه کسب کردن فعالیت تخریبکارانه سازمان‌های تروریستی و اکستریمیستی، دیگر جنایتکاری‌های متشکل فراملی و جنگ و نزاع‌ها در منطقه‌های مختلف سیاره عامل تهدید جدی به ثبات و آرامی کشورها مبدل گردیده است. علاوه بر این مشکلات اکولوژی و بیولوژی، جنایت‌های کیبری و تروریسم کیبری همچون تهدیدهای نو، اینچنین پهنشوی بیماری‌های سیرایتی،
تغییریابی اقلیم و عاقبت‌های وزین به آنها وابسته به تامین امنیت بین المللی تأثیر منفی جدی می‌رسانند. در چنین شرایط تاکید نمودند پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند، روند و حادثه های منطقه و جهان را منتظم آموزند، تحلیل کنند و برای پیشگیری کردن نقشه هایی که به خللدار ساختن امنیت دولت و جامعه و حیات آسایشته مردم روانه شده‌اند تدبیرهای قانونی ضروری و فوری اندیشند. مبارزه به مقابل خرافات و افراطگرایی را نیز سرور دولت محترم امام علی رحمان یکی از وظیفه‌های مهمترین و افضلیتناک مقامات امنیت ملی، دیگر مقامات حفظ حقوق، وزارت و نهادهای مسئول دولتی از جمله اهل معارف، ساختارهای کار با جوانان، زنان، رهبران ولایت‌ها، شهر و ناحیه‌ها، جماعت‌های شهرک و دهات، اینچنین زیاییان، پدر و مادران، فعالان، خادمان دین و تمام جامعه ارزیابی نمودند. با نظرداشت گسترش تهدیدهای گلوبالی، تروریسم و اکستریمیسم بین المللی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان رهبریت کمیته دولتی امنیت ملی ساختارهای نظامی و حفظ حقوق و ترتیبات مملکت را وظیفه‌دار نمودند که به مسائل بلند برداشتن صلاحیت‌ناکی و مهارت و ملکه کسبی، آمادگی جنگی، سطح سواد و معرفت‌ناکی، دانش‌های حقوقی و سیاسی، اینچنین مدنیت کسبی کارمندان ساحه توجه دائمی ظاهر نموده برای پیشگیری نمودن جنایت و جنایتکاری، برطرف‌سازی خوف و خطرهای تروریسم و اکستریمیسم به امنیت و ثبات جامعه، حالت‌های واردشوی اشخاص و گروه‌های افراطگرا به حدود مملکت و پیشگیری از راه‌های جلب شهروندان مملکت به حزب و حرکت‌های تندگرا و اکستریمیستی چاره‌های قطعی اندیشند. همچنین کارمندان و خدمتچیان حربی کمیته دولتی امنیت ملی دیگر مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی وظیفه‌دار کرده شدند که بیش از هر وقت هوشیار باشند، زیرکی سیاسی را از دست ندهند، در دایره وکالت‌های با قانون مقرر شده خود عمل نموده با ظهورات تروریسم و اکستریمیسم عقیده‌های متعصبانه و خرافاتی که رشد جامعه را باز می‌دارند با درک عمیق مسئولیت کسبی مبارزه برند و ذهن و شعور جامعه را از تأثیر فرهنگ بیگانه و مفکوره جاهلانه حفظ نموده فعالیت خود را در سمت مبارزه با تروریسم، اکستریمیسم، معاملات غیرقانونی مواد مخدر، سلاح و مهمات جنگی و دیگر جنایتکاری‌ها تقویت بخشند. همزمان از رهبران مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی طلب کرده شد که رعایت طلبات آیین‌نامه و نظامنامه‌های حربی، اجرای وظیفه و وکالت‌های طبق قانون پیش بینی گردیده، انتظام حربی، تربیت کادرها، انتخاب و جابجاگذاری درست آنها، منتظم بلند برداشتن سطح کسبیت کارمندان، اینچنین در روحیه وطندوستی و افتخار وطنداری و صداقت به دولت و خلق تاجیکستان تربیت کردن افسران و سربازان را تأمین نمایند.